السلام علیکم دوستا، امید منم که خوب باشین، در هر جا باشین خوشحال باشین. دوستا ما امروز سمدوم در سرکش اینا درو تیاری دارن که جولا را درو بیزنن، یعنی جی پایای کمبر ما وردن درو زده رهیان. اینجا تا خاص جایم نداره، مطلب کچرا زیاد است، بیچارگو کچرا را پس منن درو بلدیخ جای جور منن. یه ناشی جور کده قبل هم چرپایی مرپایی را نزدن دیگه، یعنی گوڑا مورا موردن بلده سوا شده درو بیا هنده بچار یعنی ماشالله گوڑا را موردن. صبح بخیر، تیاری عید است. سلام علیکم. خوبی بخیرین جانشم جورا بخیر هستین؟ یعنی ماشاءالله گوڑا را آوردین دیگه؟ یار چیز کار کنی دیگه، کاروبار نیه پوره ما در کار نکردیم. نه مجبوری دیگه. ایر دچن کرایه آوردین؟ 35,000. حالی د 3 روز 35,000 کار موشه؟ یار توکل د خدا سیل کنیم. چند میشنین بچاره؟ بچار 100 روپیه مسته، 500 روپیه راوند است. امید د خدا مهربانه نه نمگه خدا که دان پاره داده روزی هم میده انسان را نه. نه امید د خدا. ماشاءالله گوڑهش هم خوب گوڑه چیز کار کنی دیگه، نه نیله اینجا سه شوام نمیلار بودم شکل داد. ماشیندن دیشا وامده د بشار کلو تنگ کده. یالا من میره ورده مشکور شده. خو امید د خدا جور باشه، سلامت باشه. سلامت باشه. یعنی توخین دوستا به جای بسیار بس چیز است. من مریابات دیگه او تا جای نی است که اینا مو عید میله خور که است تیاری شد بگیرن. یعنی چی کچرا هم زیاده، قد بلچا و قد گنچی که است. کچرا رو پس منه بلده از جولا که است جای جورنن. بسیار مهنت منه، خدا مهنت از اینا رو پرچ بیده. این نار آورده درو تیاری دارن که بیزنن. شروع کردن چرپایش ریان روی گوش زده گوش آن چوب شکاجا سبسکرایب چینل کو خوب مقام کنه که خبر نشونه ماشاءالله خوب بلنده. سلام علیکم. خوبی جان تجورا بخیر است؟ شکر الحمدلله. یعنی پایش ماشاءالله مضبوط کردی دیگه؟ نه ماشاءالله بلند دم است. 18 فوت است.
نه چارپای مرپای بس خواهی میزنی صبح چند میشنی بچارن بچه از 25 روپیه تا 50 روپیه خو پایش برو فول مضبوط نکی چپا مپا نشنه مضبوط نشد خطا آن یعنی چند فوت که است مغز زمین کده 2 فوت 2 فوت 3 فوت تقریبا زمین شده یعنی تر سنگای کلان مبره د پس پشت از پایا میده که ټیک بده نه که و چپا مپا نشنه پس کتا سنگ است که 3 نفر بال نمیدانه یعنی تا کتا سنگار مبرن لگیان بشارگو درو زحمت کشته رایی هستن جور منن جای خود اینالی یعنی بنده خدا یعنیش جور کده بنده ازی ٹیک ازی تیار منای جای که چیز نشنه چپا نشنه السلام علیکم خوبی بخیر جانشم جور است بخیر هستین شکر الحمدلله یه بنده چارپایی تیار منین هم برای چارپایی تیار منین ماما یک سه روزی یک کلان کسی گرانی نه برای بچه ما یک کلان کسی بگیرن امید ده خدا صبح بخرید موشه دیگن شاید امکانی 80% است که صبحی چون نه بس اینجی کسی دلدی برادر خالی کچرا و دیگه اینجی کسی کدوسو هم نمیله یک لقمه نان پیدا شنه می 3 روزی ده دیگه روز خونیه دیگه نه علی ایجار درو کنده ریم برای ټیک برای ټیک شان کی ټیک نه اینجی ټیک میدیم که چپا مپا نشنه نه جور باشی سلامت باشی درو لگیان بشار منیم زی مریاباد از مو کسا سوای نمزی جای بشارگو دیگه جای نزده که یک میلر تیار کنه این دقیقه نمزی کشرا درو جای جور که در رایی است کشرا بال که در رایی خاکای نرم میندازه سلام علیکم خوبی بخیری جان تجوره بخیر است یعنی درو صفایی که در رایی بخیر صبح کنفرم اید خو اینجا هر کس بدیخ جای میگره دیگن در اینجا که چندن چیزا جوله تیار میشه خو یک همی 3 روزی ده میجا میلا موشه دیگه همی 3 روزی ده میجا گریزا میلا موشه دیگه جای موف نداره دیگه ستوری خوبی جان تجوره هم ده کار کدو یا تو کدوم ده شاباش بابه خار نیا شاباش روز دیدم کار منی از تو کجای گاز تو بسته منی آینگی والا دمیج بسته نیا پیش
اوه یالا ماشاءالله ماشاءالله. اینجا کچرا زیاده یار.